کی هستی؟ رامی خوابی؟ رامین هنوز خوابی؟ اگه ولت کنن همیشه خوابی. من دیر میام. از خونه بیرون نرو، گم میشی. اگه کاری داشتی زنگ بزن. شماره افتاده. شما میترا خانم هستین؟ شناختی؟ حد زدم. چیزی هم یادت اومده؟ نه هنوز منتظرم شما بیاین حرف بزنیم. کی بیدار شدی؟ اینجا کجاست؟ خونته. صبح مرخص شدی. وقتی آوردمت هنوز خواب بودی. چی کار میکردی؟ الان خوابیده بودم، داشتم خواب میدیدم. چی؟ همون خواب قبلی. مرده بودم. آره. بار اولت نیست. این دفعه یکم فرق میکرد. کامل تر بود. افتاده بودم پایین پله ها. همین خونه بود، شما بالا سرم واسطه بودین. دقیق نمیدیدمتون، اما تو خواب مطمئنم که خودتون بودین. بعدش هم یادمه که روی میز ناخوری دراز افتاده بودم. لازم نیست انقدر رسمی صحبت کنی، من زنتم. اینام که میگی خواب بوده، اتفاق نیفتاده. فراموشش کن. خونرم به هم نریز، من تا شب برمیگردم. کیه؟ دکتر پناهی هستم. کی؟ آقای روشن هستین دیگه. گویا به خاطر اتفاقی که براتون افتاده فراموشی گرفتین. درست میگم؟ بله. واسه امروز قرار داشتیم. تو بیمارستان که بودیم حرفشو زدیم. یادتون میاد؟ فکر میکنم همسرم مخالفه. اما میخوام همه چی رو بدونم. الانم چیزی نمیدونه. شما هم که چیزی بهش نمیگین. ما از اسرار مریضامون با کسی حرف نمیزنیم. خیلی خوب. حالا باید چی کار کرد؟ امروز فقط میخوایم در مورد چیزای کلی صحبت کنیم. یعنی چی؟ بذارین از اینجا شروع کنیم که شما چی یادتون میاد. هیچی. این خونه یادتون هست؟ نه. خانوادتون، همسرتون، ازدواجتون. هیچی. ما به یه نقطه شروع احتیاج داریم.
واسه همین بهتره بدون اینکه خودتون رو نگران این چیزا کنین ذهنتون رو آزاد بذارین. باشه؟ امیدی هم هست. فکر میکنین مگه چی شده؟ شما فقط به خاطر یه حادثه چیزایی رو فراموش کردین. اونا هیچ جا نرفتن. همشون همین جان. فرض بگیرین زندگیتون شبیه یه پازله که حسابی به همش ریختن. هیچی گم نشده. تکا همه هستن. فقط بعد از نو اونا رو کنار هم بچینین. پازل دوست دارین؟ نمیدونم. فکر کنم. بسیار خوب. اینجا دراز بکشین. ذهنتون رو آزاد بذارین. هرچی به فکرتون میرسه بگین. حالا هرچی. حتی اگه نامربوط به نظر میاد. چیزی به ذهنتون میاد؟ یه کلاس درس. کلاس درس؟ یعنی دوران کودکیتون؟ نه. تدریس. تو دانشگاه؟ انگار. نمیدونم. توی اون کلاس چه اتفاقی افتاده؟ چه احساسی داشتین؟ میتونین دربارش حرف بزنین؟ احساس میکنم جوان‌ترم. پرشور. شیفته. یه جوری انگار عاشقم. چی یادتون میاد؟ خودتون رو تو اون فضا آزاد بذارین. جوری که انگار همه چی رو میبینین و حس میکنین. آزاد و رها. خب حالا چی میبینین؟ مدیتیشن میکردی؟ قرار بود با هم حرف بزنیم. تمام شب همینجوری تو خونه قدم میزدیم. بعضی وقتا یه چیزایی مینوشتیم. نویسنده بودم. دوست داشتی باشی. پس چی کار میکردم؟ وقتی حافظت برگشت به منم بگو. یه جوری حرف میزنی انگار از من خوشت نمیومده. قبلا شاید، ولی الان فقط یه جور بی‌حسیه. یعنی چی بهسی؟ شده بودی مثل یکی از اینا. دیگه برام با دکور خونه فرقی نداشتیم. مثل سایه‌ای که همیشه باهاته. من چه دوست داشتم؟ آره داشتیم. بعضی وقتا ساعت‌ها میشستی یه گوشه و زل میزدی بهم. بیشتر کارهای خونه‌رم خودت تنهایی میکردی. تو این چیزا یه سری قواعد داشتیم. چه قواعدی؟ چه میدونم. هر وقت پیش اومد بهت میگم. آها، یکیش اینه که شستن ظرفای شب با توه. قرار بود با هم حرف بزنیم. یادته درباره اتفاقاتی که افتاده؟ ما فقط 2 ساله با همیم. از قبلش هم خبر ندارم. چاخانم زیاد کردی. چیا میگفتن؟ میگفتی خانوادت مردن که فکر کنم یکی راست باشه. این خونه رو اونا برات به ارث گذاشتن. میگفتی قبلا یه ماجرای عاشقونه داشتی که خرابش کردی.
بعدم با من آشنا شدی. میبینی؟ حرف زیادی واسه گفتن نیست. من هنوز هیچی راجع به خودم نمیدونم. میتونیم با هم حرف بزنیم. اون رامین قبلیه رو ترجیح میدادم، چون حداقل کم حرف بود. احساساتو میفهمم. تو هیچی درباره احساسات من نمیدونی. روشنه؟ مگه من چی کار کردم؟ میتونیم با هم حرف بزنیم. نمیذاره. من که الان اون نیستم. پاشو برو بخواب، وقت خوابته. داری چه غلطی میکنی؟ دارم میخوابم. تو اینجا نمیخوابیدی؟ پس کجا میخوابیدم؟ سویت طبقه بالا. کلیدشو ندارم. یعنی نمیدونم کجا گذاشتمش. آره، عادت داشتی همیشه قفلش کنی. دوست نداشتی کسی بره اونجا. نمیشه امشب اینجا بخوابم، فردا بگردم کلیدو پیدا کنم. ببین امروز روز خوشم نیستا. اگه ادامه ندیم واسه جفتمون بهتره. اون قیافه معصومت هم بردار از جلوی چشام ببر یه جای دیگه. دیگم تمومش کن. واسه امشبت بسته. چیو بس کنم؟ هیچی از خودم نمیدونم. تو هم چیز بهم نمیگی. اون چیزی که ادعا می‌کردی نبودی. کافی نیست؟ چی بودم؟ به من دست نزنی ها. توی کثافت هیچی نبودی. توی عوضی با همین هیچی زندگیمو به گند کشیدی. این دروغگوی خرفت بی‌جربازه احمق ترسویی. حالا میتونین چشماتون رو باز کنین آقای روشن. شما کی اومدین؟ خیلی وقت نیست، خودتون که میدونین. شما وقتی من خوابم میایین و میرین؟ نمیدونم درباره چی حرف میزنین. چیزی که به هم تزریق نکردین. تو این شرایط شما بیشتر باید به این فکر کنین که چی رو تونستین به خاطر بیارین. یادم اومده که عاشق زنم بودم، یه زن جوون با موهای مشکی. برگاه رو بدین به من. این کارتون درست نیست. تصمیم داشتم ترکش کنم. باید بذارین این دوره درمانی درست شه، وگرنه به نتیجه نمیرسیم. اینا رو من گفتم. شما فقط چشماتون رو بسته بودین، واقعا که خواب نبودین. منظورم اینه که اینجور نبوده که مثلا تو خواب دارین حرف میزنین. یادتون نمیاد؟ شما حافظه‌ای ندارین. حتی خاطراتی که خودتون تعریف کردین و یادتون نمیاد. این چطور ممکنه؟ تا حالا دربارش با همسرتون حرف زدین؟ همسرم؟ فکر میکنم همش خوابه. اصلا میترایی وجود نداره. میفهمین چی میگم؟ منظورتون چیه؟ یعنی خیالاتی میشین؟ یا مثلا چیزایی رو میبینین که بقیه نمیبینن؟ به نظرتون این ممکنه من تو این شرایط نتونم تشخیص بدم چی رو دارم خواب میبینم چی رو نه؟ من همسرتون رو ندیدم. نمیدونم چی باید بگم. راستش هرچی که هست، چه تو خواب چه نه، دیگه دوستم ندارم. نمیدونم چرا میگیر اون حرفا رو زدم، چون وضعم الان برعکس چیزیه که میگین. شما حافظتون رو ندارین. از کجا میدونین کدوم حقیقت کدوم نیست؟ ولی خوبیش اینه که خیلی چیزا رو میتونین حس کنین، حتی اگه یادتون نیاد. به نظر من بهتره اینطوری بهش نگاه کنین. شما چند سالتونه؟ چطور؟ ازدواج کردین؟ جدا شدیم. اما درست میگین.
یه چیزی هست که با همه وجودم میدونم یه روزی وجود داشته. احساس میکنم بچه داشتم. کیه؟ کیه؟ بله. ببخشید ما تلفنی با هم قرار گذاشتیم، یادتونه؟ آقای رامین روشن هستین دیگه، درسته؟ بله. به خاطر آگهیتون مزاحم شدم واسه پرستاری بچه. معطل شدی آره؟ نه هیچ اشکالی نداره. خب قضیه چیه؟ یادتون رفت پرستار بچه. نه منظورم اینه که از خودت بگو. تا حالا چی کارا کردی؟ سابقت؟ بله راستش من از وزارت کار مجوز دارم، ضامنم دارم، کاغذ و سفتم هرچی باشه امضا میکنم. اینم مدارکم. اینا رو ولش کن. به نظر دختر خوبی میگی. به چیزی که ازت میخوام بهت بگم. اگه تونستی باش کنار بیای که استخدامی، اگرم نه که هیچ. خوبه؟ قضیه اینه که همینه واسه اینه که تازگی همسرم فوت کرده. خیلی متاسفم. میترا مریض بود. اسم زنمه میترا. اسم تو چیه؟ سایه. اسم خوبیه. سایه. یاد آدم میمونه. دنبال من بیا. تا وقتی میترا بود اصلا نگران بچه نبودم، ولی از بخت بعد این اتفاق افتاده که وسط این ماجرای خیلی حساس دیگه گیر کردم. همین الان که دارم با حرف میزنم ذهنم یه جای دیگه است. یه قضیه است که خیلی برام مهمه. اینو که نمیذارم به چیز دیگه فکر کنم. گرفتن پرستار برای یلا از همون اول فکر میترا بود. یلا اسم دخترمه. این یه کار موقت چند ماهه نیست. یکی نمیخوام که فقط به فکر رخت و لباس و غذاش باشه. تو باید حواست به درساش باشه. باید با معلمش مرتب حرف بزنی. هر روز بری مدرسه دنبالش، دوستاشو بشناسی. برای همین باید تمام وقت پیشش باشی. یعنی اینکه مجبوری شبا پیشش بخوابی. اگه مشکل داری همین الان بگو. راستی اتاق اضافه ندارم بهت بدم. شبا باید تو اتاق یلا بخوابی. مدارکتم از روی میز من بردار. خب چی میگی؟ قبوله. حتی اگه بخوای میتونم از همین امروز هم کارمو شروع کنم. پس استخدامی. اینجا اتاق یلاست. این هم تخت شماست. یلا اومد میگم این چند تا کشو رو خالی کنی که وسایلتون رو بذارین. کافیه یا نه بیشتر میخوای؟ نه خیلی هم خوبه. زیادم هست. اونجا اتاق خوابه، کار زیادی باش نداریم. یه سری قواعدی که باید رعایت کنی. چه قواعدی؟ هر وقت پیش بیاد بهت میگم. نه اصلا بهتر سریع یکیش همین الان به توافق برسیم. شستن ظرفای شب با توه. چشم. یه چیز دیگه، هیچ وقت تو اون اتاق بالا نمیری. توش هیچی نیست ولی رفتن بهش قدغنه. روشنه؟ تو باید یلدا باشی، درسته؟ منو میشناسی؟ نه. بابایی خونه است. قرار شده از امروز بیام پیشت بمونم و میدونستی؟ چرا اینجوری حرف میزنی؟ پدرت خونه است؟ نه.
کار داشت رفت بیرون. تو همون پرستاره ای؟ بابات گفته که من میام؟ بیا تو. روی داره نخوندی؟ چیز به خصوصی نوشته؟ امتحان کن. بابات نگفته که من قراره تو این اتاق بخوابم؟ نه، حرفی نزد. خب احتمالاً یادش رفته. بابا آدم حال به هم زنیه، ولی فراموشکار نیست. چی؟ بابام چیزی درباره این که قراره تو توی این اتاق بخوابی خب نگفت. برگشت میتونی ازش بپرسی. میتونی وسیله تو بذاری همونجا، ولی بعد منتظر شی تا خودش بیاد. قرار بود 2 تا از کشوها رو واسه من خالی کنی. میتونیم تا بابات بیاد خودمون بکنیم. بذار خودم درستش میکنم. شاید تو این فاصله بتونیم سر یه سری چیزا توافق کنیم. اینجا کسی سر چیزی توافق نمیکنه. فقط باید طبق قواعد عمل کنی. درباره همه چیز بابام قبلا تصمیماشو گرفته. این قواعدی که میگی چیان؟ همشو که الان حفظ نیستن. پس بهتره درباره بابات بهم بگی. اون فعلا درگیر ماجراهای خودشه. تا همینجایی تا کمتر کارمند بابام به هم بیفته. شایدم به خاطر نبودن مامانته. اون از مامانم متنفر بود. چرا اینو میگی؟ مگه واسه مامانت چه اتفاقی افتاده؟ بهت گفتم بابا آدم حال به هم زنیه؟ مشکلت با بابات واسه همینه؟ اونو سر قضیه مامانت مقصر میدونی؟ اون تو هر اتفاق بعدی که توی این خونه میفته مقصره. شک نکن. چرا؟ مامانتو اذیت میکرد؟ مثل اینکه هیچی درباره مردا نمیدونی یا واضحه که میکرد. اینکه عادت همشونه. اون کشتش. کی؟ بابات؟ اون جز خودش به هیچی اهمیت نمیده. فقط خودش. انگار بقیه هستن که اون باشه. وقتی چیزی رو میخواد هر کاری میکنه، ولی وقتی ازش خسته میشه انگار اون از اول وجود نداشته. زورگوه، ظالمه، مثل همه مردا واسه کاری که به نفعشه 1000 جور داستان میوفه که راضیت کنه. از دید خودش بی‌نقصه. مغرورترین مردیه که تا حالا دیدم. واقعا نمیدونم اونم چی شو دوست داشته. بیا وسیله تو بچین که شاید آماده است. چی میگی؟ خراب کردی. ماکارونی دوست نداره. یالا از دیشب چیزی توی یخچال مونده؟ نمیدونم. آقای روشن غذاتون مشکلی داره؟ آره، نمیتونم بخورمش. ماکارونی رو همه دوست دارن. من دوست ندارم. ببخشید. تقصیر شما نیست، یادم رفت بود بهتون میگم. لطفاً تمیزش کن. دیدی؟ از قصد این کارو کرد.
paint this too? Yeah, it's a sand painting with bullet holes. Want a cigarette? Yeah. You hadn't seen Dirty Gertie yet. Pull her bow and she'll say hello. داشتیم نگاه میکردیم وقت خوابشه، ببرینش. حالتون خوبه آقای روشن؟ همه چی داره یادم میاد. یا اون دوره برگشت. میخواین دراز بکشین دربارش حرف بزنیم؟ حالم خیلی عجیب و غریبه. میتونین تعریفش کنین؟ آره، یادم اومد که یه خونه کوچیک و قدیمی داشتم که مال خودم بود، چون با پدرم حرفم شده بود. یادم اومد که قشنگ یادم اومد که زنم خوشگله، چشمای درشت، موهای مشکی بلند. اسمش هم ناهیده. چیه؟ هیچی. تو مدارکتون خونده بودم اسم همسرتون میتراست. این یعنی اینکه دوباره ازدواج کردین؟ همسرتون در این مورد چی میگه؟ اون میگه از گذشته من چیزی نمیدونه. ما زیاد با هم حرف نمیزنیم. شاید نمیخواد شما گذشتتون یادتون بیاد. چرا نخواد؟ باید حافظتون برگرده تا بفهمیم چرا. کاش که شما به جاش همسرم بودین. به چی میخندین؟ قشنگ میوه میخورین. یه حرکاتی هست که بعضیا خیلی ظریف انجامش میدن. همین اعمال روزانه رو میگم. مال هر کی یه جوره.
اما بعضیا اونقدر ظریف پیش پا افتاده ترین حرکات رو اجرا میکنن که دوست داری بارها ببینیش. شما چقدر عرق کردین؟ حالتون خوب نیست؟ تهوع دارم. اما شما که اینجا این خوبم. چقدر داغین؟ با اجازهتون الان برمیگردم. خانم دکتر، رامي مسخره بازی در نیار. برو بیرون. تویی؟ کی بهت اجازه داد بیا اینجا؟ دکتر بازی میکردی؟ زود اومدی؟ کجا بودی؟ دیگه پررو نشو. تا بهت میخندن؟ حق ندارم بدونم زنم کجا بوده؟ پاشو برو بیرون. شاید چون زن و شوهر نیستیم اینجوریه. خبری بوده من نبودم؟ لازمه دوباره حرف بزنیم. یه سری چیزایی که بهم گفتی عوض کنی. فکر نمی کنم. حالا برو بیرون، میخوام نمیگم باشم. دروغ گفتی ولی خیلی چیزا رو بهم نگفتی. تو آدم مزخرفی بودی. این همه چیزی که لازمه بدونی. تا حالا اسم ناهید به گوشت خورده؟ دیگه چی یادت اومده؟ پس خبر داشتی؟ اول باید بدونم دیگه چی یادت اومده. این که زن اولم بوده کافیه؟ فکر کردی اینو تا کی میتونی قایم کنی؟ پیش خودت فکر کردی اون که یادش نیست؟ یه جور نشون بدم که انگار فقط من تو زندگیش بودم. آها، پس اینجوری به یاد آوردی. از جواب دادن تفره نرو. منظور چیه پس اینجوری به یاد آوردی؟ باشه، سوالم عوض میکنم. تا کجاشو به یاد آوردی؟ یادمه با هم خوب بودیم. عاشق من بود و خونمون هم یه جای دیگه بود. اون جورایی هم که میگفتی نبود. من کار میکردم، به زندگی من اهمیت میدادم، خوشحال بودم. آره، انگار قبلا اینجوری بودی. هرچند شک دارم. چطور؟ اینا چیزایی که خودت گفتی. تو تدریس میکردی به عنوان استادیار. تو کلاس دختری بوده که عاشقت شده. یه مدت با هم پنهونی رابطه داشتین. ولی بعد همه فهمیدن. رسوا شدین تا جایی که مجبور شدن اخراجت کنن. نمیدونستی به ناهید چی بگی. رود نمیشده بگی چه خبره، چون اون مثل روز اول دوستت داشته. در نتیجه بدترین تصمیم رو گرفتی. یه روز بدون که چیزی بهش بگی ترکش کردی. واسه همیشه. دروغ میگی که آزارم بدی. تلخه، ولی واقعیت اینه که توی آشغال بودی. مهم نیست در ارده کدوم بخش از زندگی تو بکشم بیرون. همش همینه. اگه راسته چرا تا حالا پنهونش کردی؟ چرا همشو به رخم نکشیدی که عذابم بدی؟ میدونی چرا؟ چون تو به هرچی نزدیک میشی نابودش میکنی. چرا باید کمک کنم این کثافت رو یه بار دیگه بار بکشی ببری تو زندگی بقیه؟ یه جوری حرف میزنی که انگار میدونی بعدش چی شده. آره، خبر دارم. میخوام بدونم. نمیخوای بدونی، ولی بهت میگم. 2 سال پیش اتفاقی اینترنتی پیداش کردی. بهت گفته آرزوش بوده فقط یه بار دیگه ببیندت. گفته زندگیشو با سختی گذرونده. گفته یه روز اتفاقی دیدتت داشتی خرید میکردی. صدات کرده.
تو هم برگشتی طرف صدا ولی نشناختیش. بعدم را تو کشیدی رفتی. بعدش چی؟ دیدیم همدیگه رو؟ نه، گفته دیگه هیچ وقت نمیتونه باهات روبرو شه. واسه همین فقط بهش ایمیل میزدی. دیگه هیچ وقت نتونستی باهاش حرف بزنی. دیگه هیچ وقت دوباره ندیدیش. هیچ وقت. فقط یه چیزی، چه اتفاقی افتاد حافظه من دست دادم؟ کی گفته اتفاقی بوده؟ تو بیمارستان گفتن حادثه بوده. اونا خبر نداشتن. تو خودکشی کردی. مگه سرم ضربه نخورده بود؟ نمیدونم. من خونه نبودم. وقتی حافظت برگشت به منم بگو چه خبر بوده. با عقل جور در نمیاد. با عقل کی؟ تو؟ باورت نمیشه؟ برو تو اتاق نامه خودکشی تو بخون. بالاش بزرگ نوشتی وصیت‌نامه. اونجا رو قدغن کرده بودم. فراموش کردی؟ چیکار داشتی میکردی؟ یه صدایی اومد. رفتم ببینم چی بوده. چه صدایی؟ صدای یه زن. یه زن. کشی که منو میدی؟ شما خیلی کم میخوابین. بعضی وقتا دیدم تا صبح بیداری. این واسه سلامتیتون خوب نیست. قرار بود پرستار یلده باشی. یه جا خوندم باعث اختلالات ذهنی میشه. حتی ممکنه کم کم فراموشی بیاره. بهتر. مگه چی از دست میده؟ خب هر کی چیزایی برای از دست دادن داره. نداره؟ چرا؟ خیلی چیزا. وقتی یه بچه به دنیا میاد ذهنش خالیه، اما به جاش یه عالمه صفت خوبو داره. تنها این وسط یه چیزی کمه. آگاهی. قراری که بفهمی کیه. بگذاریم از اینکه موفق میشه یا نه. حالا این وسط یه اتفاق عجیب میافته. همه صفتهای خوب و یکی یکی از دست میده. نظرت معجزه نیست اگه به آدم فرصت بدن همه چی هنوز شروع کنه؟ شاید هم همش دوباره تکرار شه. شاید. اما کاش میشد. تو گذشته چیکار کردین که اینقدر دلتون میخواد عوضش کنین؟ خیلی کارم. آخه به نظرم خیلی تنهایین. حتی یلدان باهاتون مشکل داره. اون یه ماجرای دیگه است. واسه این مادرشه که این کار رو میکنه. یلدا میگه مامانشو شما کشتین. یالا اینو گفت.
آره، روز آخری که میترا از این بالا پرد شد منو به خودش گرفت و کشید. اون روز بدجوری دعوامون شده بود، سر هم دیگه داشتیم داد میزدیم که اون اتفاق افتاد. فکر کنم یعلا اون صحنه رو دید. من برگاه آزمایش خانومتون رو موقع تمیزکاری دیدم. میدونم مرگش تقصیر شما نبوده. نمیخواست جلوی یعلا بمیره، دیگه برنگشت خونه. تو بیمارستان فهمیدم که سرطان داشته. فکر کنم خودش از قبل میدونست. میخواسته یلدا فکر کنه شما کشتینش. مشکلتون سر چی بود؟ وقتی با میترا آشنا شدم زن داشتم، ولی هیچ وقت بهش نگفتم. وقتی ازدواج کردیم زنم رو ول کردم. بزرگترین اشتباه من بود. رفتم دنبالش ولی خودشو گم و گور کرده بود. انگار هیچ وقت وجود نداشته. این چیزیه که دلتون میخواست عوضش کنی؟ 2 سال پیش اتفاقی تو اینترنت همدیگر رو پیدا کردیم. هر کاری که کردم همدیگر رو ببینیم و قبول نکرد. حقم داشت. فقط به هم ایمیل میزدیم تا جایی که اگه روز ازش خبر نداشتم روزم شب نمیشد. بعد مدت ها کسی رو پیدا کرده بودم که باهاش حرف بزنم، بی پرده، بی دغدغه، واقعی. بالاخره میترا فهمید همه چی بدتر شد. خواست بدونه چه شکلیه، چند سالشه، از اون خوشگل داره یا نه، چی داره که اون نداره. وقتش بود تمومش کنیم که اون اتفاق افتاد. اینا رو نمیتونم به یلدا بگم. میفهمی؟ اینطوری میترام یه جور دیگه انتقامش ازتون گرفته. به چی میخندین؟ بهتون گفتم که چقدر شبیه مادرم این. نه جدی؟ به نظرم یه حرکاتی هست که بعضیا خیلی ظریف انجامش میدن. همین اعمال روزانه رو میگم، مال هر کی یه جوره. ولی بعضیا پیش پا افتاده ترین حرکات رو جوری انجام میدن که دوست داری بارها ببینیش. بعضی از فیلم ها رو میشه به خاطر ایجاد یه تجسم ابدی از یه منش نایاب شاهکار دونست. اینطور چیزا رو آدم کم میبینه. مادرم هم همینجوری بود. بابا اینی که الان گفتی مینویسی؟ میخوام فردا واسه احسان بخونمش. احسان کیه؟ تو کلاس زبانشونه. پسر خوبیه. برو بخواب، ببرینش.
حالتون بهتره آقای روشن؟ من دیگه باید برگردم. هنوز اینجا این؟ منتظر بودم بیاین مطمئن شم حالتون خوبه. نمیدونم چی شد، تو همون خوابم برد. داشتم خواب میدیدم. چی؟ اینجا واسطاده بودم، زنم هم اینجا بود. داشتیم پرت میشدیم تو آب. پرت شدین؟ اصلا یه جور دیگه شده بود، ولی خودش بود. انگار پرستاری چیزی باشه. یادم از ناهیدم باهاش حرف زدم. شاید همش خواب نبوده. الان این حالی که دارم چه دلیلی میتونه داشته باشه؟ خیلی دلایل. میتونه بر اثر یه فشار حاد باشه یا تعارض شدید روانی. میتونه بر اثر یه حادثه باشه یا یه ضربه شدید به سر. بعضی وقتا هم هر دوش. چیه خانم؟ آقای روشن تشریف دارن؟ نه. چی کارشون داشتی؟ واسه دیدن خونه اومدم. عذر میخوام. شما؟ پناهی هستم. گویا خونه رو واسه اجاره گذاشتن. از بنگاه میام. الان خودشون نیستن. میشه یه وقت دیگه تشریف بیارین؟ پدر بیشتر وقتا کیا خونن. آقای روشن پدرم نیستن، همسرمن. عجیبه. تو بنگاه بهم گفتن چون همسرشون فوت کرده دارن خونه رو اجاره میدن. مردم بیجهت خیلی حرفا میزنن خانم، اما بیشتر وقتا هیچکی واقعیت رو نمیدونه. حتی شنیدم یه بارم کارشون به بیمارستان رسیده. به هر حال الان خودشون نیستن. کلیدای سویت بالا دست خودشونه. نمیتونین همه خونه رو ببینین. این که مشکلی نیست. من خودم کلید دارم. کلید دارین؟ بنگاه گفت میتونم کلید رو بگیرم. گفت احتمالاً هیچ که خونه نیست. کلید داری؟ باید کلیدش پیش رامین باشه. شاید یه سری خرت و پرت توش داره. آره حتما یه چیزی توش هست. هم قشنگ هم ساکت. خوشم اومد. شوهرتون نگفتن که چند قیمت گذاشتن؟ همش که فقط پول نیست. حتما باید بیشتر از خودتون بدونیم. چند نفرین؟ خودم و دخترم. 2 نفر خونه به این بزرگی میخواین چی کار؟ من مهمونی زیاد میدم. لازمه که خونم بزرگ باشه. اون از مهمونی خوشش نمیاد. خونه رو به هر کسی اجاره نمیده. بیشتر دوست داره طرفش یکی باشه مثل خودش. آروم و تنها. همسرمو میگم. آروم و تنها.
کاش منم فراموشی داشتم. خوش به حالش. شما از کجا میدونین همسرم فراموشی داره؟ خب مگه نداره؟ شما کی هستین خانم؟ خودتون نگفتین؟ آها، حتما بنگاهی گفته. رامین از وقتی فراموشی گرفته پاش از در این خونه بیرون نذاشته. منم به کسی چیزی نگفتم. شما که گفتی همین الانم بیرونه. نه، خوابه. اصلا مرده. که چی؟ چه میدونم؟ شاید تو بیمارستان بس کنین خانم. باشه قبوله. فهمیدین. هرچند دیر یا زود میفهمیدین. چیو؟ اینکه نیومدم خونه اجاره کنم. شما کی هستین خانم؟ من دکتر پناهی هستم. دارم کمک میکنم که همسرتون حافظش برگرده. اما چون شما مخالف بودین بهشون قول دادم ازتون مخفی کنم. میتونین ازشون بپرسین. پس این بازیات چیه؟ باید شما رو میدیدم. باید یه راهی پیدا میکردم در مورد همسرتون حرف بزنیم. اما گذشته از همه اینا واسم جالبه. چرا واسه برگشتن حافظش کاری نکردین؟ قضیه خواستن نبود. وقتشو نداشتیم. اون که بهونه است. چیز خاصی تو گذشتش نیست که مهم باشه. مهم واسه کی؟ واسه شما؟ هرچی لازم بوده خودم بهش گفتم. هر شکست دلتون نمیخواد همسرتون چیزی یادش بیاد. شما از من هیچی نمیدونین. پس قضاوت نکنین. شایدم به نفعتون نیست که حافظش برگرده. نه؟ اینش به خودم مربوطه. حالا لطفاً از اینجا برین. ولی به همسرتون مربوطه. و منم که دکترشم. همینقدر بدونین که اون آدم خوبی نبوده. مکافاتی که داره میکشه حقشه. خب ترکش میکردین. برای چی موندین؟ اون بیچاره که نمیتونه دنبالتون کنه. هرچی شما بگی مجبور باور کنه. رفتم. ولی باید برمیگشتم. شایدم خودتون یه بلایی سرش آوردین. حالا هم میترسین همه چی یادش بیاد. شما دکترین یا پلیسین؟ من فقط میخوام کمکش کنم. برای همین باید بدونم چه اتفاقی واسش افتاده. من خونه نبودم. نمیدونم چه بلایی سرش اومده. حالا وقتشه از اینجا بریم. توی این خونه یه بچه زندگی میکرده. اگه نرین به پلیس زنگ میزنم. خب بزنید. شاید اونا چیز بیشتری دستگیرشون بشه. چرا رکو پوسکنده بهم نمیگین چی میخواین؟ حقیقتو. شما حتی نمیدونین کلمه معنیش چیه. چرا شما بهم نمیگین؟ من وظیفه ندارم چیزی رو به شما توضیح بدم. چرا زنگ نمیزنین پلیس بیاد وظیفه‌شو انجام بده؟ دارم بهتون یه فرصت میدم از اینجا برین. دیگه نمیخوام همسرم شما رو ببینه. شایدم واسه این که رامین روشن همسرتون نیست. حواستون باشه. دارین زیاده روی میکنین ها. دارم کمکتون میکنم به یه جایی برسیم. چی بهتون بگم که قبول کنین؟ میتونین عکس عروسیمونو ببینین. آره فکر خوبیه. الان با فتوشاپ چه کارا که نمیکنن. شما از لحظه‌ای که وارد شدین دارین اراجیف تحویلم میدین. بعدش برمیگردین میگین حقیقتو بگم. کلید خونمو داشتین. همه جاشم مثل کف دستتون میشناسین. اگه بحث حقیقته اول باید روشنش خودتون کی هستین. اگرم اینقدر مطمئنین من دارم دروغ میگم پس رو راست بگین فکر میکنین من کیم. من نمیدونم شما کی هستین. ولی خوب میدونم کی نیستین. واضح حرف بزنین. شما میترا روشن نیستین. خودتونم نمیدونین دارین چی میگین. من میترا روشن رو خوب میشناسم. اون دوستم بود. باشه. زنگ میزنم پلیس بیاد تکلیفمون رو روشن کنه. قطعش کن. تو کی هستی؟ اولین باری که دیدمش واسه پرستاری بچه اومده بودم. اینا رو ولش کن. بگو چرا؟ وسط حرفم نپر. قبل از مرگ زنش آگهی داده بود. رامینم منو استخدام کرد.
بعد یواش یواش روابطمون یه جور دیگه شد. اسمم هم سایه است. میترا رو از کجا میشناختی؟ نمیشناختم. پس چرا الان میترایی؟ تو این موقعیت راحت تر میتونستم انتقاممو بگیرم. مگه چی کارت کرده؟ نمیتونم بگم. خصوصیه. تو داری فریبش میدی. واسه اون که من و میترا فرقی نداره. اون فکر میکنه ما یه نفریم. داری کاری میکنی که احساس کنه آدم بی‌ارزشی بوده، ولی نبوده. چرا تأخیرش میکنی؟ تو دوستش داری. چی؟ تو عاشقشی. واسطم مهم نبوده یکی اسمشو گذاشته میترا. تو نمیتونی تحقیر شدنشو تحمل کنی. چیشو دوست داری؟ اون یه تیکه آشغاله. تو هیچی ازش نمیدونی. من باش زندگی کردم. آره زندگی کردی. چند وقت؟ فکر میکنی چی ازش میدونی که من نمیدونم؟ خیلی چیزا. چی مثلا؟ میدونم وقتی از کسی خوشش میاد از غذا خوردنش تعریف میکنه. میدونم وقتی عصبانی میشه دوست داره دستاشو بگیری زیر آب جوش. میدونم داره درد میکشه چون وسط عشق دوتا زنگیر افتاده. میدونم شب تا صبح بیداره اونقدر گریه میکنه تا به حق حق بیفته، جوری که وقتی با خودش حرف میزنه آدم فکر میکنه داره صدای یه زن رو میشنوه. تو کی هستی؟ بهت که گفتم دکتر پناهی، میترا پناهی. من زنشم، همسر رامین روشن. اون مرده. سرطان داشت. خب بعضیا معالجه میشن. اگه اینجور بود رامین میدونست. خب میدونست. مزخرفه. اولش نمیدونست ولی بعد یه کاری کردم بفهمه نمردم. اصلا ولش کن. تو میدونستی همسرت داره با یکی که ادعا میکنه زنشو، میگه اسمش هم میتراس، زندگی میکنه. چرا هیچ کاری نکردی؟ پس الان فکر میکنی به اسم دکتر روانکاوش اینجا چیکار میکنم؟ خب چرا مستقیم نیومدی بگی من زنشم، تو داری اینجا چه غلطی میکنی؟ خودتو بذار جای من. یه هفته بعد از اینکه رامینو ترک کرده بودم متوجه میشم چند روز بیمارستان بستری بوده. میرم اونجا میبینم درسته. یکی به نام میترا روشن مدارک پرونده رامینو امضا کرده. آره. خودم بردمش بیمارستان. خودم هم مرخصش کردم. حالا تو بگو. از یه طرف میخواستم ببینم اینجا چه خبر بوده. از یه طرف به خودم میگفتم اینا همش یه بازیه که رامین را انداخته تا منو بکشه اینجا. مگه چیکار کردی؟ چرا فکر میکردی ممکنه رامین برات تله گذاشته باشه؟ دلایل خودمو داشتم. کاری کردم که نمیتونم بگم. اینجوری خودتو قانع کردی. آخرین باری که باش بحثم شد از اینجا پرتم کرد پایین. آره اینجوری خودمو قانع کردم. من یه جور دیگه شنیدمش. بیا بهت نشون بدم چه اتفاقی افتاد. تو موقعیت من بودی، منم جای اون ایستاده بودم. بعد این شکلی حالم داد پایین. یه شب برام تعریف کرد که چی شده. میگفت تو کشیدیش پایین. همون وقت که پرستار بودی؟ آره همون وقت. فقط یه چیزی، کسی توی این خونه واسه پرستار بچه آگهی نداده بود. هستی که این وسط داره دروغ میگه. نمیگیری چی میگم؟ تو واسه پرستاری بچه نیومدی تو این خونه. تو کی هستی؟ رامین چی؟ شاید اون داره دروغ میگه. به همین راحتی حرفشو باور کردی؟ آره چون خوب میشناسمش. تو کی هستی؟ اینجا توی این خونه چه غلطی میکنی؟ برای چی اومدی اینجا؟ اون یه عمره داره بهت دروغ میگه. تو هم به این مدت زن داشته. تو کی هستی؟ Excuse me, sir. My name's Barrett, sir. Oh, God, of course. I'm so sorry I fell asleep.
many beers at lunch, that's what it is. Do you drink beer? No, I don't, sir. Well, come upstairs. We can sit down. I'm just back from Africa. I'm quite liking it. خوابیدی؟ اگه شب خوب نمیخوابی؟ نمیدونم چیم شد یا خوابم بود. داشتم این خواب عجیب میدیدم. همیشه کی میرفتی دنبال یلدا؟ ای وای ساعت چنده؟ لازم نیست. خونه یه دوست دعوته. چه خوابی میدیدی؟ نمیتونم بگم. خواب بدی بود؟ نه فقط نمیدونم چرا همچین خوابی دیدم. شما هم توش بودین. باید جالب باشه. خب حالا چی بوده؟ یه جور عجیب. شما به حرفم گوش میکردین. رویای بعیدی هم نیست. اگر خودت بخوای. چیو بخوام؟ یلدا مامانشو از دست داده. دلم میخواست یه فرصتی بهت بگم. دلت میخواد جاشو پر کنی؟ میتونیم بعداً دربارش حرف بزنیم. بگی بشین بچه. فکر کنم اونقدر تو این خونه بودی که بتونی شرایطو درک کنی. جایی رو هم که نداری بری. هیچ هم بیرون منتظرت نیست. منم یه آدم تموم وقت میخوام که فکر کنه اینجا خونشه. میفهمی چی میگم؟ دارم بهت فرصت میدم که هم شغلتو نگه داری هم یه چیزای دیگه گیرت بیاد. اگه دختر تیزی باشی میگیری چی میگی؟ فکر نمی‌کردم همچین آدمی باشین. چه جور آدمی؟ من جای دخترتونم. یعنی میخوای بگی نمیدونستی دیر یا زود کارمون به اینجا میکشه؟ دخترتون حق داره. آدم حالش ازتون به هم میخوره. حیوون. میرم غذاتون آماده کنم. الو سلام، رامینم. فکر کنم لازم باشه یه علای چند روز دیگه پیش شما بمونه. پرستارش یهو گذاشته رفته. تو چند روز آینده هم حتما یکی میاد دنبالش.
ببخشید خیلی ممنون. آخرش گذاشت در رفت. چطوری هلا؟ خوش میگذره؟ نیستی دیگه؟ آره خوش میگذره. شلوغ بازی در نیاری یا؟ تو اتاق من نیا. چیه؟ چرا هیچی نمیگی؟ یالا فقط مواظب خودت باش. باشه؟ باشه بهش میگم. میترا تویی میترا چته؟ چرا اینجوری میکنی؟ تو زنده ای؟ دوست داشتی میمردم نه؟ نه معلومه که نه. اینجا چه خبر بوده من نبودم؟ یا الان خوابم یا همه این مدت داشتم خواب میدیدم. نمیدونم چه شده. چه خوابی؟ چی میگی؟ تو نبودی یه عالمه اتفاق افتاده. میخواستم بمیرم. چون من نبودم؟
واقعا فکر کردی من مردم؟ خودت گفتی کاری بهم نداشته باشی. یادته؟ دنبالم نیای. اینجور وقتا باید بری دنبال زنت ببینی چه بلایی سرش اومده. نباید بری؟ دیگه چه فرقی میکرد؟ دیوونه. چرا میخواستی خودتو بکشی؟ مگه همش خواب نبوده؟ نه همش انگار. و چه اتفاقی افتاد؟ هیچی. مرده بودی. پاشو بیا پایین. نهار آماده است. پس چرا هیچی نمیخوری؟ گشنم نیست. چرا؟ قرمه سبزی که خیلی دوست داشتی. میگی چه اتفاقی افتاده؟ بیشوخی. کجا؟ اون بالا. هیچی. فکر کنم من به موقع رسیدم. فقط باید چند روز استراحت میکردیم. مگه نگفته بودم حق نداری بری اونجا؟ چرا گفته بودی؟ همیشه فکر میکردم که برای چی این حرفو زدی؟ مگه اون بالا چیه؟ دیدی که هیچی. تو به اون میگی هیچی؟ چطور؟ چی شده مگه؟ فکر میکنی چی دیدی؟ دارم فکر میکنم حق با تو بوده. شاید بهتر بود نمیرفتم اون بالا. نه میخوام بدونم. چی رو میخوای بدونی؟ اون اتاق، اون تناب، تازه این همش یه بخششه. خودت که بهتر میدونی. اون بالا چی دیدی؟ یه زندگی دیگه، یه زندگی موازی. ما باید میرفتیم اون بالا. کی اونجا زندگی میکنه؟ خل شدی؟ هیچکی. منظور منم دقیقاً این نبود. اینا همش واسه اینه که بتونم بنویسم. هرچی دلت میخواد اسمشو بذار. تو خیلی عوض. جواب منو بده. وقتی اون بالای کی پیشته؟ هیچکی. تنها. اون بالا برای خودت یه خونه زندگی کامل درست کردی. بیشترش مال مادرم یادگاریه. ولی به نظر همه چیز یه جور دیگه میومد. نه همه چی. منظورت چیه؟ وقتی اونجایی، وقتی تنهایی، چرا هیچ نشونی از من و بچت اونجا نیست؟ اونجا یه جوریه که انگار ما وجود نداریم. انگار یه خونه دیگه است. بی خود داری پیچیده‌اش میکنی. خب تو ساده‌اش کن. کدوم واقعیه؟ واقعی واسه کی؟ من؟ خودتو به اون راه نزن. بستگی داره کدوم طرف وایساده باشی. واقعیتی در کار نیست. از هر طرف نگاش کنی یه شکله. حالا کیه که داره پیچیده‌اش میکنه؟ میخوای جواب ندی نده. اصلا بلش کن. یلدا کجاست؟ خوبه نگران نباش. این مدت بهش چی گفتی؟ راستشو گفتم مردی. میبینم همچین بعدت هم نمیومد اینجوری بود. همونجور که خواسته بودی براش پرستار گرفتم. پرستار؟ کو؟ تنها دختری بود که دیدم تونسته باش کنار بیاد. پس دختره. ترجیح میدادی یه پسر بیارم پرستارش باشه؟ وقتو تلف نکردی. شروع نکن.
اینجا خوابیده بودی؟ مامانت کو؟ یادت نیست؟ اون مرده. از کی اینجایی؟ بابات کجاست؟ خوابیده. اونجاست. مامانت میگفت تو رو برده پیش خودش. کجا بودی؟ یه جایی چند وقت مهمون بودم. چطور؟ میشه بگی چته؟ مامانت اینجا بود. من از اون بالا پرت کرد. منم با خودم کشیدمش پایین. ولی الان هیچ اثری ازش نیست. خواب دیدی خیر باشه. اینجا چه خبر بوده من نبودم؟ همه چی عوض شده. خودت هم یه جور دیگه شدی. فکر میکردم گذاشتی رفتی. باید برمیگشتم. به خاطر بابات. باهاش یه کار نیمه تموم داشتم. پس چرا لباسای مامانم تنیسه؟ اول نشناختمت. نکنه اومدی زنش شدی؟ ببین تفره نرو. بگو مامانت کجاست. هرچی میگم حالیت نمیشه؟ اصلا ولش کن. به من چه؟ من با بابات عروسی نکردم. مامانت هم زنده است. سرطانش خوب شده. مامان از پله ها افتاده. سرطان نداشته. یه روز با مامانم دعوا شد. اونم از اون بالا حالش شد. بابا زود خوب شد. ولی مامان مرد. تا حالا فکر میکردم باباتو مقصر میدونی. آره. تقصیر اون بود. اون اول عصبانیش کرد. اینجا هم به هم ریختی که این تو چنین موضوعاتی تقصیر به حساب نمیاد. اون قاطی یه ماجرای عشقی شده بود. این تقصیر به حساب نمیاد. این چیزا رو از کجا میدونی؟ هر روز بابام تو خونه با مامانم سرش دعوا داشت. زنی دیوونه‌اش کرده بود. بابام حاضر بود همه چی رو ول کنه بره باهاش زندگی کنه. کافی بود زنه لب تر کنه. خیلی بلا بود. خوب بلد بود چی کار کنه. مگه چی کار میکرد؟ اصلا باهاش قرار نمیذاشت. تلفنم نمیزد. فقط هر روز چت ایمیل. چت ایمیل. تشنش کرده بود. اونی که میگی دوستش نیست، زنشه. زن اولش. بابام زن داشته؟ خودش گفت؟ حتم دارم به مامانم هیچی نگفته. باباتونو وقتی با مامانت آشنا شده بیخبر ول کرده. ببین زنه چه عیب داشته بابا اون گذاشته در رفته. اینجوری حرف نزن. بابات خودش بهتر میدونه چه بلایی سر اون زن آورده. حالا اون یه چیزی گفته. تو چرا باور کردی؟ نکنه گله همین حرفاشو خوردی زنش شدی. من زنش نشدم. اینایم که میگم همش راسته. از کجا مطمئنی آخه؟ همینجوری یه حرفی میزنی ها؟ واسه اینکه اون زنو میشناسم. آره میشناسی. حتما میشناسی. رو چه حساب؟ چون اون زن مادرمه. موهاتو رنگ کردی؟ چی میخوای؟ برو غذاتو بخور. چیه؟ فکر میکنی تو حالا مامانم شده یخ داری به این دستور بدی؟ چرا نمیگیری چی میگم؟ اون بابامه. هی همش حرف خودشو میزنه. برو بابا ما رو گذاشتی سر کار. آخه چطور همچین چیزی ممکنه؟ قبل از اینکه مامانم بهش بگه حامل است، اون گذاشت در رفت. حتما حالا مدی دنبالش برش گردونی. مامانت خیلی کار درسته ها. تو چی میگی واسه خودت؟ پس چرا تو اومدی؟ چرا خودش نیومده؟
از چی ترسیده؟ یلدا بس. ترسیده بابا هنوز آماده نباشه رو ول کنه بیاد باهاتون زندگی کنه؟ اون چنین فکری نکرده. اصلا هم نمیخواسته برگرده که اینقدر ازش طرفداری نکن. 2 سال تمام با نامه‌هاش بابامو دیوونه کرده. یلدا بسه، خستم کردی. قبلشو نمیدونم، اما از وقتی که بابامو پیدا کرده چسبیده بهش. زندگیمون ریخته به هم. ما که نمیدونستیم همچین کسی وجود داشته. میدونستی؟ بس کن. آقا چرا داره تلافیشو سر ما در میاره؟ بس نمیکنن. جواب بده. چرا خودش نیومده؟ واسه اینکه مرده. ها؟ مامانم مرده. مامانم هیچ وقت واسه کسی نقشه نکشیده. منم فقط میخواستم ببینمش. همین. میخواستم ببینم چه شکلیه. چقدر نسبت به عکسی که یه عمر داره از رو تاقچه بهم لبخند میزنه پیر شده. باید میدیدمش. حتی شده واسه یه بار. برو اون لباسا رو از تو کمد بیار. مامانت چی شد؟ مرد؟ بابات کشتش. منظورت چیه؟ مامانم وقتی فهمید اون به خاطر یه زن دیگه ولش کرده دق کرد. این تو چنین موضوعاتی تقصیر به حساب نمیاد. داری میگی مامانت وقتی بابام پیداش کرد مرده ها؟ 2 سال پیش. اما این نمیشه که. امکان نداره. یعنی تمام این مدت تو بودی که واسش ریمیل میزدی؟ 2 سال. هر شب. چطور ممکنه؟ تو بودی که دیوونش کرده بودی. من فقط درباره کارهایی که همیشه دوست داشتم برای بابام تعریف کنم نوشتم. همین. بعد فوت مامانم دلم میخواست با یکی حرف بزنم. یه شب واسش نوشتم دلم گرفته. سریع جوابمو نوشت. وقتی نامش رو خوندم احساس کردم مامانم زنده است. احساس کردم بابا دارم. چی شد اومدی اینجا؟ باید میومدم. تو تمام این مدت هر شب براش مینوشتم. نمیشد دیدش یا بهش تلفن کرد. میدونستم ممکن نیست. اما برای اون کافی نبود. میگفت میخواد برگرده جبران کنه. تا اینکه یه روز نوشت زنش مرده و باید برای دخترش پرستار بگیره. میگفت میخواد آگهی بکنه. شاید دیگه فرصت بهتری پیدا نمیشد. خیلی برام سخت بود ولی باید میومدم. اومدی ولی یادت رفت براش نامه بدی. حالا میخوای چیکار کنی؟ گفتم که دارم میرم. بابام باشد بهش چی بگم؟ تو از پسش برمیای. حالا نمیشه نری؟ جفتی میریم سوی تابالا. اونم راه نمیده. چطوره؟ اون نمیتونه من و مامان تو با هم داشته باشه. دیگه خیلی دیر شده. بابا مامان من مرده. فقط خودت یا خودت. چطوری بگم باورت شه؟ خدا رو چه دیدی؟ شاید دوباره برگشت. اگه اینطور تو که یه بار رفته بودی چرا دوباره برگشتی؟ شاید الان مسخره به نظر برسه ولی برگشته بودم بکشمش. کاش که هیچ وقت نمی اومدم. Dick Laurent is dead.
برگشت. همش برگشت. همه چی یادمه. اما چطور ممکنه؟ Funny how secrets travel on. دیگه یواش یواش داره صبح میشه. از سر شب منتظرتم. یه حضور غیبت زد. دیدم نیستی، همه خونه رو گشتم. کجا بودی؟ متوجه نشدی؟ ترکت کردم. دوباره ترکم کردی؟ این بار واسه همیشه. دیگه تموم شد. فکر کردم برگشتی که بمون. آره، برگشته بودم که بمونم. بازم خرابش کردی. چی میگی؟ این چیه؟ درخواست طلاق. میخوای تمومش کنی؟ بخونش. از طرف توه. قدیمیه. همون موقع که تصمیم گرفته بودی دیگه برنگردی، یادته؟ منظورت همون موقعی که تو بیمارستان ولم کردی تا بمیرم؟ ببین میترا، من اصلا حالم خوشی. باشه بس فردا. فردا دیره. بایسته حرف بزن. از چی حرف بزنیم؟ از چیزی که تموم شده؟ آره تموم شده. چون هنوز اینجا دلت با یکی دیگه است. اون دیگه نامه هامو جواب نمیده. خودت که رمز ایمیلامو داری؟ چک کن. بس کن. من یادداشتاتو خوندم. تو هنوزم واسش نامه میدی. مال خیلی وقت پیشه. پس این چیه؟ اونم قدیمیه. مال اون روزیه که اتفاق افتاد. اون اتفاق نبود. تو میخواستی خودتو بکشی، یادته؟ تو هم قرار بود این بالا نیا، یادته؟ تو وصیت‌نامه‌ت هیچی واسه دخترت نذاشتی. اون دختر واقعی نیست، فراموش کردی؟ چرا مزخرف میگی؟ زده به سرت؟ آره. همون بحثای قدیمی رو داریم تکرار میکنیم. میدونی چرا بیمارستان برنگشتم؟ آره گفتی. برای اینکه حالت ازم به هم میخورده. برای اینکه داشتی میمردی. تو هیچی نمیدونی. دلت میخواست دخترت فکر کنی که من از بالای پله حالت دادم مردی، که یه عمر از من بدش بیاد. خوب میدونم چرا برنگشتی. برنگشتم چون حامله بودم. ها؟ تو بیمارستان بهت گفتن که سرطان دارم، ولی قضیه چیز دیگه بود. چطور ممکنه؟ وقتی که از پله افتادم نمیخواستم ریخته تو ببینم. فکر میکردم این میتونه همه چی عوض کنه. ما میتونستیم بازم تلاش کنیم اگه تو لعنتی آدم بودی. راست اون روز اومدی بالا همینا رو بگی؟
من چندان دیگه اصلا مهم نیست. دست دختر جوانو میگیری میاری جلوی بچه 8 ساله تو خونه. اون پرستار بچه است. اصلا یه کاری کردم بذاره بره. توجیه خوبیه پرستار بچه. یلدا بیشتر وقت مدرسه است. این دیگه نظر خودت بود. با من سر این بحث نکن. خوشگله. شروع شد. این همونیه که باش چت میکردی؟ جای دخترمه. چی میگی؟ برای توی کثافت که فرقی نمیکنه. ببین بگو الان چی میخوای؟ چی بگم راحتم میذاری ها؟ حقیقتو. حقیقت؟ من نویسندم. یادت نی؟ این یعنی حق داری که دروغ بگی؟ آخه حقیقتی وجود نداره. اگرم وجود داشته باشه آخرین چیزیه که لازمش داری. شایدم چون همه دارن دروغ میگن. نه؟ میخوای حقیقت رو بدونی؟ آره. ظرفیتشو داری؟ سعی میکنم. اما از کجا بدونم داری راستشو میگی؟ چون بی ظرافته. زیبایی و ظرافتی قضیه به رازیه که توشه، نه به واقعیتی که فاش میشه. دروغ درباره چیزیه که باید باشه. حقیقت چیزی که هست. دروغ آرمان داره. حقیقت همیشه بی‌قرار است. یه بار تو زندگیت مرد باشه تفره نرو. خیلی خوب. بگو چه میخوای بدونی؟ اگه بگم خندت میگیره. همش فکر میکردم از دوری منی که خودتو کشتی. آره، خنده دار بود. یه جوری باورش سخته که یه روزی عاشقم بودی. شایدم نبودم. حداقل چیز زیادی از اون دوره یادم نمیاد. راحت شدی نه؟ دیگه تظاهرم نمی کنی. دارم حقیقت رو میگم. مگه همینو نمیخواستی؟ دیگه نمیدونم چی میخوام. با منی که میدونم چی میخوام فرق زیادی نداری. تقصیر کیه؟ تقصیر کسی نیست. مگه از همه اون چیزی که بهش میگیم حقیقت خبر داشتیم هیچ کدوم این کار رو نمیکردیم. اما تو تقصیر کاری. تو یه کاری کردی که عاشقت بشم. این تو چنین شرایطی تقصیر به حساب نمیاد. وقتی اینجوری حرف میزنی حالم ازت به هم میخوره. حق داری. همه یه پوست دار خودمون کشیدیم، به چیز دیگه هم کاری نداریم. یه زندگی بی هدف توی جاده بی سر ته، مثل پیست مسابقه که انتهاش اولشه. مثل یه پیست مسابقه که انتهاش اولشه. فلسفه بافی شروع شد. مگه غیر از اینه؟ آخرش به اینجا میرسی که اونایی که بیشتر میدونن بیشتر دروغ میگن. اونایی هم که کمتر میدونن بیشتر باور میکنن. قضیه از جای پیچیده میشه که تو هم دروغ میگی هم خودت باور میکنی. واسه اینه که هیچکی تقصیر نداره. حالا چطور ممکنه این زندگی کوفتی ادامه پیدا کنه جز این که یکی از اون یکی کمتر بدونه؟ تو فقط یه نویسنده کثافتی که بلدی با کلمات بازی کنی. اگه اینجوری خنک بشی هر چی دلت میخواد بکن. اصلا همشو بنداز گردن من. ولی فکر کنم فهمیده باشی که دیگه همشه تموم شد. واسه همینه که هی میگی میرم. حتی فکر کنم اگه از در این خونه پرتت کنم بیرون بازم برمیگردی. یه سوالو به خودت جواب بده. اگه برای همیشه رفته بودی، اگه واقعا ترکم کرده بودی، پس الان برای چی برگشتی؟ برای اینکه بکشمت. بکشمت.